درود فراوان خدمت شما عزیزان دل. تقریبا 1 ساله در کنار همدیگه هستیم. قصدم اینه که تو این ویدیو چندین نقطه شهر تهرانی که در گذشته با هم رفتیم و دیدیم و به نمایش بذارم، مخصوصا واسه عزیزانی که تازه با کانال من آشنا شدن. و یه خبر خیلی خوب دارم برای شما عزیزانی که همیشه به من لطف داشتید و محبت. اولین کامنت لینک کانال جدیدم رو قرار دادم که موضوعش موزه ها و جاهای تاریخی و گردشگری هستش که خیلی از شما عزیزان دوست داشتید که همچین موضوعی من دنبال کنم و براتون قرار بدم. با هم بریم این ویدیو رو ببینم. ممنون از تمام محبت ها و بزرگی‌های شما. برگر رو میبینید اونا بمبه ها، میتونید بهتر ببینید. سمبوسا بودن 20 شب تا 3 صبح اینجا بمب لواشک میکنن. هم بانو عرقیجاته، همون عرقیجاته دوباره زیرشه. میدونم که خیلی اتون دل یکی داره بالا سرمون میره. خب ببینیم که دوستان تصمیم نمیگیرن حرکت کنن. بفرمایید بفرمایید. بله چشم. باشه تکون نده. قشنگ راه برو. خب ما شدیم. بگید که با حرف خ شروع بشه. اسمش چیه این؟ که آش رشته است رو هم صنایع دستی و سه امریکایی. آقای این دستمان دستشونه دستشون تو خانوما گوشیشان قبوله بگو نزدیک بود بیرون تو چیزم از فکر دون دوست دارم خب میبینید که اینجا پر از این کافه های شیک و لاکچری که حالا اینجا به قول معروف هست، خودتون میتونید مشاهده کنید. بله اینم که کافه‌ای که جلوی همین مرکز خرید رو در ادامه حتما داخلش میرم. امشب و هم با هم لذت ببریم. زیباست اینجا. آخه چقدر دنده ایش هست. جاتون حسابی خالیه. تک تکتون شاغل بادوم، سمنو، سام خرما، گردو ساخته شده از گیاهان معطر و از این ماهی‌ها بندازیم تو تنگ. خیلی بلند کنم خیلی هاتون هم ندیده باشید. میبینید گیاه مثل من ماه جهرومی 80 انواع اقسام ادویجات، سرخ، سنجد، جعفری کیلویی 150. واقعا پاتوقه دیگه. شبا همه اینجا بله همجوری به راهمون ادامه میدیم و خودتونم مشاهده میکنید که چقدر شلوغه.
ببینید واقعا دیگه من الان حس گرمایی که اینجا میگیرم یعنی بالای 45 46 درجه. واقعا الان تو شهرهای جنوبی نمیدونم چی تجربه میکنن. حالا یه نگاهی به این نمای میدون ونک بندازید، میدونم کلی از دید شما تغییر کرده. میدونید که میدون ونک واقع شده در منطقه 3 شهرداری تهران. حالا نمیدونم دقیقا جای این برجا یا این ساختمون چی بوده. بریم وارد خود بازار شیم. خواستم یه تاریخچه مختصری از اینجا تو ذهنتون باشه. خیلی دوست دارم بچه‌های خود نازی‌آباد نظراتشون رو بنویسن و من بدونم دقیقا چه صورت حالا تاریخچه‌ای که من بیان کردم اون چیزی که بچه‌های این محل تو ذهنشون هست و از گذشته اینجا به خاطر دارم. میبینید اینجا فرشکی البته تو سمت ترانزیتشه که رستوران و صبحانه و حالا هم اینجا هم که بسته بندی میکنه بارتون رو، اینجا هم که بارو ارسال میکنه. گفتم یه اطلاعاتی داشته باشید. حالا شما که اینجا آشنایی ندارید، حالا اومدید یه زمانی هم خواستید فروش پیدا کنید، قطعا نیاز پیدا میکنید به این قضیه. بله الان میبینید که باز میدون راهن هستیم، ولی قصد امروز اینه که از میدون راهن بریم تا تجریش، ببینیم تو این مسیر زیبای خیابون ولیعصر یا همون پهلوی سابق چه خبره. داریم میرسیم اینجا محله امیریت، جلوترم میدون منیریه که وای میستم و یه حال هوای میدون منیریه رو با هم میبینیم. بله ساعت 3 صبح اومدیم باغ فردوس، بعدش هم سمت میدون تجریش. میبینید با این حالی که ما کلاب شبانه نداریم چقدر عزیزانی داریم که میان بیرون و شب نشینای خیلی قشنگی دارن. اکثر مغازه‌ها همه اینجا تعطیله، دیگه هیچ کس مجوز نداره که تو این ساعت باز باشه و اکثرا دست فروش و چیزای یادگاری میفروشن. خودتون میتونید به شخصه اینجا ورودی بازار عبدالآباد یا هم بازار احسانیه، حالا خیلی به اون اسم میشناسنش. بریم داخلش رو ببینیم که چه خبره. آخرین باری که اومدم اینجا فکر کنم زمستون بود، اون موقع اوج کرونا بود. الان نگاه کنید 99% افراد ماسک ندارن، همه چیزم اینجا میفروشن. یعنی شما هر چی که اینجا فکرشو بکنید داد و ستد میشه. حالا میتونید بخونید در روی ویترین حالا قیمت شیرموز 20 من خیلی برای اینکه راحت تر کسب و درآمد. اینا هم خواست دلتون نخواد. درصد حراج خورده. خیلی خوبه فرهنگ کتاب. یه خواست الان شده 15,000 تومان. دو خاکی سمبوسه سیب زمینی مستقیم میخوره به چهارراه استانبول سمت لاله‌زار. یه خب وارد ایستگاه شدیم. ما دقیقا این ایستگاه هستیم. ابتدایی و انتهایی مخصوص بانوانه. ما هم مترو پیاده شدیم. اینجا میدونیم که سریع سینما هر چیزی که شما تصور کنید تا کافه. الان که هنوز تازه ساعت 8 قول دادم، در ادامه اومدیم تو خود داشته باشیم. میبینید که پر از آدمی هستن که هستیم یا همون شاهرضا. با این حال که ثبت شده میبینید که هنوز ماشین میدونید این خیابون انقلاب یا همون شهر پاساژ علایالدین که مراکز کجاست دیگه. خواستم فقط تا اینجا بیارمتون. اینجا دبیرستان میبینید چقدر سرسبزه. موقع برلیون و قدیمش چی بوده. این کوچه استاد شهریار سمت چهارراه کالج. همونطور که میدونید چهارراه کالج
تقاطع خیابون انقلاب که دیگه منسوخ شدم. بافت قدیمی شما می‌بینید کنار خیابون ترماس ساخت داخله. بدون فردوسی مترو خط 4 تنوری دلالای دلار و صرافی نیست. اینجا هم خیابون سپهبد قرنی یا همون زاهدیه. مانیتورش که خاموشه. ابتدای خط دارم میرم ولی دلم گم شده. داشته باشیم علامت خطر کشیدن. یه نماها از قدیم مونده. فالوده داره یه وید عالی. اینجا باز یه کافه است. این سمت درخت ها میشه بلنجک. یا ایران میشه گفت اینجا زن که مثلا میتونید شما باراتون رو بدید. برای مثال مثلا اینجا میره رشت لایجا دیدیم که پشت هر کدوم از این تعاونیایی که ما اینجا دیدیم اتوبوساشون قرار برو بابا برو یه تعداد از سربازای عزیزمون همیشه از اینجا رفت آمد می‌کردن ولی کاملا مانشه برای نمایش. این چه تعداد دانشجو از وقتا دارن کم کم حساب شبیه دستگاه جوشه. میاد اون سمت هم که آتیشه. کدوم سمت برن بله استیکر هم گذاشتم. دقیقا 2 صحنه رو براتون گذاشتم تو 1 ساعت تفاوت. یعنی هر چقدر به غروب ما نزدیک‌تر شیم شلوغ‌تر میشه. صدای پرنده ها رو میبینید. فصل بهار اکثر مغازه‌ها تازه دارن باز میکنن. کوبیده و جوجه و نگی اینم لولکباب. بله این که دارن سوهان درست میکنن. صدای پرنده ها تو فضا جدید. خب همونطور که میبینید اومدیم داخل. واقعا این قسمت از تهران یعنی تقریبا که جنوب شرقی تهران قدمت زیادی داره و اینکه به قول معروف خیلی خاطرات گذشته وجود داره. درست پیشرفته به اون صورت نکرده، بافتش زیاد تغییر نکرده. یه جورایی میشه گفت از قدیم اینجا حالا کاسبی زیاد بوده، حالا هنوزم هست چون نزدیک خیابون صابونیان و اون قسمت لوازم خونگی و اینجور چیزاست و بلور. حالا بریم ببینیم حالا هوای این روزای خیابون 6 تا 17 شهریور چجوریه. با من باشید. حس حال شب یلدا رو بهتون نشون بدم که مردم چقدر در تکاپوان و میرن و میان.
اینجا هم که یه سفره قشنگ شب یلداییه که اینجا میبینید دکور گذاشتن. با من همراه باشید که حس حال خرید شب یلدایی کامل با هم احساس کنیم. ممنونم از تک تکتون. شده همگام با طبیعت طراحی شده. درسته یه ساز فلزیه ولی تا اونجایی که تونسته اون دینی که داشته به طبیعت ادا کرده. طبیعت همینطور که میبینید پلکانی بودن و تو دره قرار گرفتن این پارک کاملا مشهوده. روبرومون هم که برج میلاده. از زیبایی پارک میشه گفت این چشم اندازاشه. از اول بشمار. بادون زمینی کیلویی 60 تومن. انواع اقسام بافت و پرنده هاشون آلو و لیوان از 100 تومن و لذت. این حجره ها رو می شما جنوب شاست که حالا یه سمبوله ولی من چمچ خر میشه نمی بیشه این خانم پروفیسابات با من بیچاره کمی رفیه. ممنونم. دوستان گفته بینید ظروف مسی اینجا همون میدان فوزی آرا مولویم. بله اومدیم سمت میدون آریاشهر.